tecnica amasadora. بسیار بامزه. السلام علیکم everyone. امید که جور صحتمند باشین. ما موجود هستیم در ماشاءالله شادیال و بسیار بهترین دکوریشن و بسیار بهترین جگه برای محفل عروسی و شیرینیخوری و همچنان شوقینه و شما روی در روی ضبط دکوریشن میگردین که بسیار بهترین دکوریت مونه برای محفل عروسی و شما میتونین که محفلای خود اینجا بگیرین و بسیار بهترین قیمت و بهترین خدمت و بهترین نان که اینجا تهیه میشه و نگفتنم نه که هر رقم سرویسز که شما بخواین در اینجا موجود است. دیگه ای استیج است، شما استیج میگردین، استیج شما کسته مطابق میل از خود خو شما کسته استیج دکوریت میتونین. هر رقم آردری که شما داشته باشین همون طور کسته بلدشون دکوریت مونه استیج را و همچنان کسته شما میتونین که اگر در خانه اگه محفل داشته باشین شما میتونین که از اینجا دسترخوان نکاح که هست شما بخواین بسیار بهترین چیزا که هست بلده شما در اینجا موجود است. بسیار بهترین سرویس. خب دوستان ما موجود هستیم در حال مردا که اینجا مهمانخانه مردا است ماشاءالله شادی حال و شما میگرین بسیار بهترین دکوریشن که ماین بهترین دکوریشن داره و قدازی قاطی شما میتونین مختلف برنامه ها را کسی شما در اینجا جشن بگیرین، خصوصا محفل عروسی خو و میتر نامزادی خو و بهترین وقتی زندگی خود شما میتونین در اینجا جشن بگیرین و میهمانای خود را به بهترین طریقه خدمت کنین که ماشاءالله شادی حال از خود خوب ویتر هم داره که در زو بخش خدمت مونه میهمانا را و بسیار با نظم است. دیگه ای حال مرده است، شما میگرنین این طرف را که جای جور شده و همچنان این طرف جای جور شده. اور دوستان گفتنم نه دانس فلور برای مردا است که پیش استیج جور میشه و بعضی دوستای داماد در مختلف برنامه ها که رقص و شادی مونه. دیگه رسیدیم در سر استیج و اینجا کلان اسپیکر اشته شده که مطابق میل خو دوستا که مختلف چیزا را امکانه ها اشته بلشه رقص کده میتونه و این استیج حال مردا است. دیگه تو خیلی بسیار بهترین و اینجا تیبل است، بسیار بهترین دکوریشن برای میل مردا حال مردا که است. بسیار بهترین دکوریشن میشه سیمپل اما بسیار بهترین. دیگه شما تو خدا میتونین بهترین سوفا سیتر اینجا اشته است بلده قدامات و خیش صاحبان. دیگه شما میتونین در اینجا محافل خود را جشن بگیرین. بسیار بهترین و بهترین جای بسیار کلان است. شما میتونین که در اینجا هرچی مهمان داشته باشین شما در اینجا مهمانای شما خدمت شده میتونن. بهترین دکوریشن پیس مختلف جاهای حال کست بهترین دکوریشن داره.
خوب تکنیک مزه داره. بسیار بهتر. بسیار بامزه. هشت دیگر باشه مرد کو میگه هشت دیگر باشه خاتون ها.